بزرگ شدیم و فهمیدیم که دوا آب میوه نبود. بزرگ شدیم و فهمیدیم که بدرکلان هیچگاه باز نخواهد گشت، آنطور که مادر گفته بود. بزرگ شدیم و فهمیدیم که چیزهای ترسناکتر از تاریکی هم هست. بزرگ شدیم به اندازه‌ای که فهمیدیم پشت هر خنده مادر هزار گریه بود و پشت هر قدرت پدر یک بیماری نهفته. بزرگ شدیم و یافتیم که مشکلات ما دیگر در حد یک چاکلیت نیست و اینکه دیگر دستهای ما را برای عبور از جاده نخواهند گرفت و حتی برای عبور از خم و پیچ زندگی. بزرگ شدیم و فهمیدیم که این تنها ما نبودیم که بزرگ شدیم، بلکه والدین ما هم همراه با ما بزرگ شدند و چیزی نمانده که بروند. شاید هم رفته باشند. بزرگ شدیم و فهمیدیم که دلیل چین چروک صورت پدر و مادر نگرانی از آینده ماست. خیلی بزرگ شدیم و حتی فهمیدیم سختگیری مادر عشق بود، غضبش عشق بود و تنبیهش عشق. خیلی بزرگ شدیم وقتی فهمیدیم پشت لبخند پدر خمیدگی قامت اوست. عجب دنیایی است و عجبتر از دنیا چه کوتاه است عمر. معذرت میخواهم فیثاغورس، پدر سخت‌ترین معادلات دنیا است. معذرت میخواهم نیوتن، راز جاذبه مادر است. معذرت میخواهم ادیسون، اولین چراغ‌های زندگی ما پدر و مادر هستند. به افتخار تمام پدر مادرهای خوب این دنیا که هرچه داشتند از ما دریغ نکردند.